سلام دوستان، به کانال ذهن خلاق و شاد خوش آمدید. در این ویدیو قصد داریم در رابطه با ترشی معده، اسید معده و اینکه علت نفخ و آروغ زدن معده به چه دلیل هست ویدیو رو برای شما تهیه خواهیم کرد که امیدواریم تا انتهای این ویدیو با ما باشید، اون رو لایک کنید و با دوستان و همخویشان خودتون هم سهیم بشید. همینطور فراموش نکنید که از دیگر ویدیوهای کانال ما هم دیدن کنید. درمان اسید معده با مواد گیاهی. افزایش یا عدم تعادل در تولید اسید معده میتونه باعث ایجاد درد معده، نفخ، حالت تهوع، بوی بد دهان و علائم دیگه بشه. در ادامه روش‌های درمان اسید معده با داروی گیاهی رو برای شما مطرح می‌کنیم. این موضوع مشکلی شایع است که افراد رو در سنین مختلف درگیر خود می‌کنن. آنهایی که از مشکلات ترش کردن معده رنج میبرند ممکنه به خاطر این باشه که معده اسیدی دارند. خوردن غذاهای تند، ورزش نکردن، عادات غذا خوردن نامنظم، استرس و یا نوشیدن الکل میتونه منجر به ایجاد مشکلات اسیدیته بشه. برخی درمانهای طبیعی ساده میتونن به درمان اسید معده کمک بکنه. برای مثال نوشیدن مقداری کمی آب به سادگی میتونه به خنثی کردن و بی اثر کردن اسید معده کمک بکنه. اگه اغلب از اسیدیته رنج میبرید، هر روز قبل از اینکه به رخت خواب بروید و همچنین بلافاصله بعد از بیدار شدن از خواب یک لیوان آب ولرم بنوشید. در حین غذا خوردن یا بلافاصله بعد از آن آب ننوشید، چون ممکنه باعث هضم نامنظم غذا و در نتیجه کمک به اسیدیته بشه. ریحان از داروهای کاهش دهنده اسید معده است. خواص تسکین دهندگی و ضد نفخ بودن برگ ریحون میتونه به خلاصی شما از اسیدیته، نفخ و حالت تهوع کمک بکنه. خوردن مقداری برگ ریحان به راحتی علائم ناراحتی اسید معده رو برطرف میکنه. مطمئن شید که اونها رو به طور کامل میجوید. طرز مصرف به این صورته که 3 تا 5 عدد برگ ریحون رو در یک فنجان آب قرار داده و بگذارید برای چند دقیقه بجوشه. میتونید این چای ریحان رو با عسل شیرین کنید، به آن شیر اضافه نکنید و بعد از آماده شدن آن را جرعه بنوشید. همینطور دارچین برای سلامت دستگاه گوارش مفیده. به عنوان ضد اسید طبیعی عمل میکنه و به رفع گاز معده کمک شایانی میکنه. به منظور درمان اسید معده نصف قاشق چایخوری پودر دارچین رو در یک فنجان آب بریزید، بگذارید برای چند دقیقه بجوشه و این چای رو 2 تا 3 بار در روز بنوشید. همچنین میتونید پودر دارچین رو به سوپ یا سالاد خودتون هم اضافه کنید. مورد دیگه برای درمان ترشح اسید این هستش که از دوغ استفاده کنید. دوغ حاوی اسید لاکتیکه که میزان اسید معده رو به حالت عادی در میاره. شما میتونید دوغ رو آماده بخرید یا اینکه آن را خودتون درست بکنید. به منظور درمان گیاهی ترشح زیاد اسید معده یک قاشق چایخوری پودر دانه شنبلیله را با کمی آب به شکل خمیر درآورید. اون رو در یک لیوان دوغ ساده مخلوط کنید و برای خلاصی از درد معده ناشی از اسیدیته آن را مصرف کنید. دوغ ساده رو روزی چند بار بنوشید تا اینکه درد از بین بره. برای نتایج بهتر در آن مقداری کمی فلفل سیاه یا یک قاشق چایخوری برگ گشنیز بریزید. مورد بعدی استفاده از سرکه سیب است. سرکه سیب یکی از بهترین داروهای کاهش دهنده اسید معده است. با وجود داشتن محیط اسیدی، سرکه سیب خواص قلیایی داره، بنابراین به درمان اسیدیته معده کمک میکنه. برای درمان 1 یا 2 قاشق چایخوری سرکه سیب طبیعی رو در یک فنجان آب مخلوط بکنید، 1 یا 2 بار در روز از آن بنوشید. همچنین میتونید اون رو قبل از وعده‌های غذایی میل کنید. مورد دیگه میخک هست. میخک به دلیل اثرات ضد نفخ خود که اسید هیدرولیک معده رو افزایش میده میتونه اسیدیته رو درمان بکنه و نفخ رو از بین ببره. برخلاف باور عمومی اسیدیته میتونه ناشی از اسید کم معده باشه. به منظور درمان فوری اسید معده 2 تا 3 عدد گل میخک را به طور کامل دستگاه گوارشی شما منتشر بشه.
خوردن میخک خرد شده و هل که به مقدار مساوی با هم ترکیب شده باشن مشکل اسیدی رو کاهش میده و بوی دهان رو تازه میکنه. مورد بعدی زیره هست. زیره از داروهای گیاهی ضد اسید معده محسوب میشه. دانه زیره سبز میتونه برای درمان اسیدیته استفاده بشه، چون زیره به عنوان یک خنثی کننده اسید قوی عمل میکنه. همچنین به هضم غذا و رهایی از درد شکم کمک شایانی میکنه. مقداری دانه بودادی زیره رو خرد کنید و در یک لیوان آب ریخته به هم بزنید. پس از هر وعده غذایی اون رو بنوشید. همچنین میتونید برای درمان اسید معده یک قاشق چایخوری زیره رو در یک فنجان آب جوشانده صاف کنید و پس از هر وعده غذایی بنوشید. همچنین یک قاشق چایخوری از پودر تخم گشنیز، پودر زیره، پودر رازیانه و مقدار شکر رو در نصف فنجان آب مخلوط کنید و با شکم خالی آن را بنوشید. مورد بعدی زنجبیل هست. زنجبیل یک داروی گیاهی برای کاهش اسید معده است. خواص ضد التهابی زنجبیل به درمان اسیدیته معده کمک میکنه. همچنین عصاره زنجبیل میتونه اسید معده رو خنثی بکنه. برای درمان اسید معده زیاد در طول اسیدیته فقط یک تکه زنجبیل تازه بجوید. همچنین میتونید به منظور از بین بردن اسیدیته معده مقداری زنجبیل تازه را تکه تکه کرده در یک فنجان آب بجوشانید و بگذارید برای چند دقیقه بجوشد و سپس آن را بنوشید. همینطور میتونید برای درمان اسید معده زیاد یک قاشق مرباخوری عصاره زنجبیل رو بگیرید و 2 تا 3 بار در روز مصرف کنید تا از اسیدیته خلاص شوید. مورد بعدی استفاده از شکر سرخ است. شکر سرخ نیز یک داروی گیاهی برای کاهش اسید معده است. شکر سرخ به هضم غذا کمک میکنه و در دستگاه گوارش قلیایی میشود. بنابراین باعث کاهش اسید معده میشه. میتونید شکر سرخ رو از اکثر عطاری‌های معتبر تهیه بکنید. پس از هر وعده غذایی مقدار اندکی شکر سرخ را بمکید تا اسیدیته فروکش کند. این درمان برای افراد دیابتی مناسب نیست. مورد بعدی رازیانه است. رازیانه خواص ضد نفخ داره که به هضم غذا و تسکین نفخ کمک شایانی میکنه. مقداری تخم رازیانه رو پس از هر وعده غذایی سنگین بجوید. همچنین میتونید 1 یا 2 قاشق چایخوری دانه رازیانه رو در یک فنجان آب گرم بخیسانید، آن را صاف کنید و چند بار در روز بنوشید. مورد بعدی شیر سرد هست. شیر میتونه اسیدهای گوارشی معده رو تثبیت بکنه و باعث خلاصی شما از اسیدیته بشه. شیر سرشار از کلسیوم که مانع تولید اسید معده میشه. نوشیدن 1 لیوان شیر سرد از مشکلات اسیدیته پیشگیری کرده و درد رو تسکین میده. دوستان عزیز، از شما تشکر میکنیم که تا پایان این ویدیو با ما بودید. لطفاً ویدیو ما رو لایک کنید، اونو با دوستان و خویشاوندان خودتون هم سهیم بشید و فراموش نکنید که از دیگر ویدیوهای کانال ما هم دیدن کنید. امیدواریم که همیشه شاد